میگن توی روستای سرد و فراموش شده‌ای مردی زندگی میکرد که بهش میگفتن رضا گورکن. کارش این بود که وقتی کسی میمرد میرفت و چشمای مرده رو میبست. میگفتن اگه این کار انجام نشه روح مرده بر نمیگرده، بلکه همونجا توی بدنش گیر میکنه. یه شب زمستونی پیرزنی مرد که همه ازش میترسیدن و میگفتن اون جادوگره. اما گورکن گفت فرقی نداره، حالا که مرده کاری ازش بر نمیاد. گورکن وقتی رفت سردخونه هوا بوی گوشت گندیده و خون میداد. جسد پیرزن روی تخت سنگی گذاشته شده بود. پوستش زرد بود ولی هنوز یه ذره جرما زیر پوستش حس میشد. چشمهاش باز بودن، سیاه، عمیق، زنده تر از همیشه. گورکن خم شد، دست لرزونش رو گذاشت روی پلکای پیرزن. اما همون لحظه لبهای مرده کمی تکون خورد. یه صدای اومد زود نیست، چشمام هنوز میبینن. گورکن عقب پرید. عرق سرد رو پیشونیش نشست. با وحشت در تابوتو بست و از سردخونه فرار کرد. اما همون موقع از پشت صدای تق تق اومد و صدای خنده خفه پیرزن. چشمامو نبستی، حالا من چشمای تو رو میبندم. صبح روز بعد مردم رفتن دنبال گورکن. در سردخونه باز بود. تابوت خالی بود. روی میز فقط 2 چشم تازه بود، هنوز مرطوب و باز. و رد انگشتای خونی تا دم در کشیده شده بود. وقتی بالاخره پیداش کردن، در گوشه‌ای نشسته بود، صورتش بیچشم و خونالود. برای ویدیوهای بیشتر لطفاً سابسکرایب نمایید و اگر ویدیو رو دوست داشتی با لایک و کامنتاتون از ما حمایت کنید.